अस्सलाम वालेकुम दोस्तای عزیز، امید منم جور باشین، خوش باشین. امروز د فرمایش بسیار زیاد برای داتا 15 نفر متن قورمه را رسیپی شماریات میدم. امید منم که شما خود ایره شما در خانه بسیار در آسانی تیار میده. من دیک آیل انداخته، ما پیاز شروع من بلندر شیر گرند منم با شیر سرخ چرک بازی کار کم بری کم چرکی کار کم آسان میشه. ما شیره هلکا براون فرای. پیاز لایت براون شده، آلمانیشی جینجر گارلیک پیست انداخته کم شیره سرخ کنه. 2-3 منت سرخ کده مساله را بندازین. شیره خوب میکس کده سرخ کن. ما دیتیل مساله را من اینگریدینس دادم. فرش टमाटर را بندازین، شیر سرخ کده بورین. قورمه چه کس که سرخ شده گمو خاص مزدار مای. منی شیلی ماس را بندازین. شورده بورین تاکی آوی ماس خشک شد. علی ټماټو پیست بندازین. ما همیشه برای کلر شکی خوب خوشنمای باید ټماټو پیست ضرور بندازم. مساله د روغنم ده الگوشت بندازین. قاشقاتی مساله و گوشت را یک جای کن اور بس سرخ کدور شروع کن. کم از کم 10 تا 15 منت شیر سرخ کن چرکی من گوشت کستم فلیوری تمام مساله باید. نمک بندازین. ما مطابق تیست از خود بندازین اور مساله را ما مترکی ما هرچی مگم شما اگر مرچی کم یا زیاد میخواین مطابق تیست از خود. سٹیپ بای سٹیپ اگر امی ریسیپی را فالو کردین خو امو ترکی شما در رستورانت از مام دادین امزی قورمه تیست کردین یا در خانه آردر کردین بالکل امو ریسیپی است. مرا در کامنتس بگین که اگر شما تیست کردین خو امو آرسیا والا قورمه مزیشی است یا نه. اگر ایگو سوال دارین مر از ما ضرور پرسان کن. ما جواب شما را بخیر جلد کوشش منم کی بدم. عالمنی قورمه آو انداخته شیره بیلین کی تا جوش با. وقتی که جوش آمد برای سرپوشی بیلین آتشین کم کن برای لو فلیم تا 45 منتس یا 1 घंटा را پخته شد. دهی دوران 1-2 دفعه اول بگیرین ایترنش نکو دانه خسته و داره بخور شما اشتو نکده باشین. स्पाइसी मज़ेदार आरसिया वाला हर कस की चैनल में सब्सक्राइब ना करता प्लीज़ सब्सक्राइब करें ताकि का फरा इजाज़त पे दें। खुदा हाफिज़।